اگه برات مهمه که چطور بتونی به آرامش کامل برسی، مارک منسون در کتاب هنر ظریف بیخیالی به ما یاد میده که چطور با رها کردن چیزهای بی ارزش میتونیم به آرامش کامل برسیم. اگه میخوای بدونی چطوری، با من همراه باش، منو دنبال کن تا بهت بگم چطوری میتونی در عین سادگی زندگی زیبایی داشته باشی. به نام خالق هستی، هنر ظریف بیخیالی، فصل اول، پارت دوم. بیشترمون توی قسمت‌هایی از زندگی برای یک سری مسائل زیادی تره خورد می‌کنیم، در حالی که اون شرایط واقعاً شایسته اون همه تره نیستند. مثلا در مورد اون فروشنده گستاخ که بقیه پولمون رو با سکه‌های ریز و درشت پس داد، خیلی تره خورد می‌کنیم. وقتی سریالی که دوست داشتیم کنسل میشه، خیلی تره خورد میکنیم. وقتی همکارمون ازمون در مورد اینکه آخر هفته خفنمون چجوری گذشت نمیپرسه، خیلی تره خورد میکنیم. در ضمن کفگیر حساب بانکیمون داره به ته دیگ میخوره، سگمون از ما متنفره و مالتیدا توی حموم داره متادون مصرف میکنه و هنوز حال ما به خاطر اون سکه های تخمی و همه عاشق ریموند هستن، نه من. ببین، قضیه از این قراره، یه روزی میمیری. میدونم که این یه چیز واضحیه، ولی فقط خواستم احیانا اگه فراموش کرده باشی بهت یادآوری کنم. تو و هر کسی که میشناسی در آینده نه چندان دور زیر خاک خواهید بود و غذای کرم ها میشین و در این بازه زمانی کوتاه بین الان و اون آینده نه چندان دور تره های محدودی داری که خورد میکنی. در واقع تره های خیلی کمی داری و اگر همین جوری بی فکرانه و بی محابا بری این طرف و اون طرف و در مورد هر کسی و هر چیزی که سر راهت قرار میگیره تره‌ای خورد کنی، خب به زودی، خیلی عذر میخوام ببخشین، ولی به گاه میری. به تخم گرفتن و تره خورد نکردن هنر رندانه‌ای رو میطلبه و اگرچه این قضیه ممکنه مسخره به نظر برسه و من هم یک آدم نچسب جلوه کنم، ولی چیزی که دارم در موردش حرف میزنم یاد گرفتن این مهارته که چجوری فکرهامون رو اولویت بندی و روشون فوکوس کنیم. این مهارت که چیزهای مهم رو از چیزهای بی‌ارزش تمیز بدی و این کار رو بر اساس ارزش‌هایی انجام بدی که با صرف وقت و انرژی برای خودت ساختی و تلاش دادی و سنباده کشیدی و این خیلی کار سختیه. یک عمر تمرین و اراده بالایی میخواد و بارها شکست خواهی خورد، ولی شاید این ارزشمندترین کشمکشی باشه که هر کسی میتونه در زندگی بره سراغش. شاید این تنها کشمکش زندگی آدم باشه، چون وقتی زیادی تره خورد میکنی، وقتی برای هر کسی و هر چیزی تره خورد میکنی، حس میکنی که تا ابد استحقاق این رو داری که راحت و خوشحال باشی و هر چیزی باید همون جوری باشه که تو میخوای باشه. این یک بیماریه و شما رو از درون میخوره. اینجوری شما هر بد بیاری رو یک ناعدالتی قلمداد میکنی، هر چالشی رو یک شکست، هر نارسایی رو یک مشکل شخصی و هر مخالفت رو یک خیانت. اینجوری میشه که در جهنم خفتبار خودت که اندازش با جمجمت برابری میکنه میسوزی. آتیشش هم از خود محبینت و سر و صدای توی ذهنت تغذیه میکنه و تویی که دورادور چرخه بازخورد جهنمی میچرخی و به هیچ جا نمیرسی. اگه تا اینجا اومدی منو لایک نکردی، حتما لایک کن، به من انرژی خیلی زیادی میده. این کانالو با بهترین دوستانت، اونایی که برای تو ارزش زیادی قائلن، به اشتراک بذار تا اونا هم بتونن خودشونو رشد و زندگیشونو تغییر بدن.
هنر رندانه به تخم گرفتن. بیشتر آدم ها وقتی به تخم گرفتن فکر میکنن یه جور بیخیالی و انفعال نسبت به همه چیز میاد به ذهنشون. البته اینو هم بگم ادبیات این کتاب به این صورته و من از شما عذرخواهی میکنم، چون که میخواستم حتی حس نویسنده و اون مترجم رو به شما همون جوری که هست انتقال بدم. بنابراین همون جور و بدون سانسور این کتاب رو برای شما بازخوانی میکنم. آرامشی که همه طوفان‌ها رو فروکش میکنه. اونها آدمی رو تصور میکنن که هیچ چیزی تکونشون نمیده و برای کسی تره خورد نمیکنه. برای آدمی که توی هیچ چیزی حس یا معنا پیدا نمیکنه. یک اسم هست: روانپریش. این که چرا میخوای در زندگانی شبیه یک روانپریش باشی رو من نمیدونم. پس به تخم گرفتن یعنی چه؟ بیاید به 3 رندی که میتونه در روشن کردن قضیه بهمون کمک کنه نگاهی بندازیم. رندی شماره 1: به تخم گرفتن به معنای بی‌تفاوتی نیست، بلکه یعنی با متفاوت بودنمون اوکی باشیم. بیاید رو راست باشیم. بی‌تفاوتی چیزی نیست که آدم بهش بنازه. آدم‌های بی‌تفاوت تنبل و بزدل هستن. اونها تن لش و ترول اینترنتی هستن. در واقع آدم‌های بی‌تفاوت سعی می‌کنن بی‌تفاوتی پیشه کنن، چون در دنیای واقعی زیادی تره خورد می‌کنن. اونها براشون مهمه که بقیه در مورد موهاشون چی فکر میکنن. در نتیجه هیچ وقت به خودشون زحمت نمیدن که بشورنش یا شونشون کنن. اونها براشون مهمه بقیه در مورد ایده هاشون چی فکر میکنن. در نتیجه پشت ریشخند و طعنه و خود برتربینی قایم میشن. در مورد اینکه کسی بهشون نزدیک بشه ترس دارن. در نتیجه خودشون رو یک مورد خاص و منحصر به فرد تصور میکنن که مشکلاتی زیاده داره و کسی اونها رو درک نمیکنه. آدم‌های بی‌تفاوت از دنیای بیرون و از پیامدهای تصمیم‌هاشون میترسن. برای همین تصمیمات معناداری نمیگیرن. اونها توی چالش خاکستری و بی احساس که خودشون برای خودشون درست کردن قایم میشن. خودخواه و خودمدار هستن. همیشه دلشون به حال خودشون میسوزه و تا ابد حواس خودشون رو از این چیز ناخوشایند یعنی زندگی که کلی از وقت و ارزششون رو میگیره پرت میکنن. اینجا لازمه این حقیقت نهان در مورد زندگی رو بهتون بگم. چیزی به اسم به تخم گرفتن نداریم. شاید باید به یک سری چیزها اهمیت بدین. این بخشی از بیولوژی ماست که همیشه به چیزی اهمیت بدیم و در نتیجه همیشه تره‌ای برای خورد کردن داشته باشیم. سوال اینجاست که پس برای چه چیزی تره خورد کنیم؟ داریم چه چیزی رو انتخاب می‌کنیم که براش تره خورد کنیم و چه جوری میتونیم برای چیزهایی که اهمیت ندارن تره‌ای هم خورد نکنیم. اخیراً یکی از دوستهای نزدیک مامانم سرش رو کلاه گذاشت و پول زیادی رو ازش بالا کشید. اگر من بی تفاوت بودم شونه هام رو بالا می انداختم. یک جرعه دیگه از قهوه می خوردم و یک فصل دیگه از سریال رو دانلود می کردم. ببخشید مامان جون، ولی در عوض برآشفته شدم. خیلی عصبانی بودم. گفتم نه مامان جان، گور باباش، یک وکیل میگیریم و دهن اون شارلاتان رو سرویس میکنیم. میدونی چرا؟ چون به تخمم این آدم رو خونه خراب میکنم اگه مجبور بشم. این یه جورای اولین رندی به تخم گرفتنه. وقتی میگیم لعنتی رو نگاه کن، این مارک منسون اصلاً به تخمش نیست. منظورمون این نیست که این مارک منسون هیچی براش مهم نیست، بلکه برعکس منظورمون اینه که مارک منسون در مواجهه با اهدافش به سختی‌های مسیر اهمیت نمیده، یا وقتی که یه کاری به نظرش درست، مهم یا خفنه براش مهم نیست که توی مسیر بعضی ها رو عصبانی کنه یا بره رو مخشون.
منظورمون اینه که مارک منسون از اون جور آدم هاست که با ضمیر سوم شخص در مورد خودش می نویسه، چون به نظرش کار درست اینه مارک به تخمشه. این خیلی قابل تحسینه، نه؟ خودم رو نمیگم. ابله جان، چیزی که تحسین برانگیزه عبور کردن از مشکلاته و تمایل به متفاوت یا یاغی بودن به خاطر ارزش‌های شخصی خود آدم. اراده به خیره شدن در چشم‌های شکست و نشون دادن انگشت وسط بهش. آدم‌هایی که سختی‌ها و شکست رو به تخم میگیرن و براشون مهم نیست اگر چند بار آبروشون بره یا برینن تو خودشون. آدم‌هایی که میزنن زیر خنده و بعدش میرن سراغ کارهایی که بهش ایمان دارن، چون میدونن کار درست همینه، چون میدونن این کار مهمتر از اون خودشونه، مهمتر از حس و حالشون و غرور و منیتشون. اونها میگن گور باباش، نه به هر چیزی در زندگانی بلکه به هر چیز بی ارزشی در زندگی. اونها ترهاشون رو برای چیزهای واقعا مهم نگه میدارن: دوستها، خانواده، هدف، میرزا قاسمی و یکی دوتا پرنده در دادگاه. و از اونجایی که اونها ترهاشون رو برای اندک چیزهای مهم و بزرگ زندگی کنار میذارن، دیگران هم براشون تره خورد میکنن. چون زندگی یک حقیقت نهان دیگه هم داره. شما نمیتونی یک حضور پررنگ مهم و زندگی عوض کن برای عده‌ای داشته باشی بدون اینکه یک موجود خنده‌دار بی آبرو برای یک عده دیگه باشی. نمیشه. باور کن، چون سختی همیشه هست و غیر قابل انکاره. زندگی بی مشقت نداریم. هر جای دنیا که بری یک حجم 500 کیلویی گوه انتظارت رو میکشه که خب هیچ اشکالی نداره. نکته این نیست که این گوه فرار کنی از این گوه، بلکه اینه که گوه مورد علاقه خودت رو پیدا کنی و باهاش ور بری. رندی شماره 2: برای اینکه سختی رو به تخم بگیری، اول باید به چیزی مهمتر از سختی اهمیت بدی. تصور کن توی یک بقالی هستی و داری یک پیرزن رو تماشا میکنی که داره سر فروشنده داد و بیداد میکنه که چرا اسکناس کهنه و پاره پوره 500 تومنیش رو قبول نمیکنه. چرا این زن اینقدر به تخمش گرفته ماجرا رو؟ این که فقط 500 تومنه. الان بهت میگم چرا. چون اون پیرزن احتمالاً در طول روز کار بهتری جز جدا کردن اسکناس‌های کهنش از اسکناس‌های نو نداره. پیر و تنهاست. بچه‌هاش یک مشت عوضی آشغالن که هیچ وقت نمیان بهش سر بزنن. 30 ساله که سکس نداشته، هر وقت میگوزه کمرش درد میگیره. حقوق بازنشستگیش دوره‌های آخرش رو طی میکنه و احتمالاً توی پوشک میمیره، در حالی که فکر میکنه توی سرزمین عجایبه. پس اسکناس‌هاش رو از هم جدا میکنه. این همه چیزیه که داره، خودش و اسکناس‌های کهنش. این همه چیزیه که میتونه براش تره خورد کنه، چون چیز دیگه ای نیست که براش تره خورد کنه. در نتیجه وقتی اون پسرک صورت پرجوش 17 ساله اسکناس 500 تومانی پیرزن رو قبول نمیکنه و داره سعی میکنه مثل شوالیه‌ای که از باکرگی شاهزاده حفاظت میکنه از عصمت صندوقش محافظت کنه، اونجاست که پیرزن واقعا جوش میاره. 80 سال تره‌های جمع شده مثل یک بهمن رو سر پسرک فرو میریزه. داستانهایی پر از گله و غر در ستایشه. قدیما که اینجوری نبود و مردم احترام سرشون میشد. مشکل آدمهایی که ترهاشون رو مثل آقای سبزی خورد کن سر کوچه برای هر کسی و هر چیزی خورد میکنن اینه که چیز ارزشمندی ندارن که ترهاشون رو بهش اختصاص بدن. اگر بارها مچ خودتون رو بگیری که داری زیادی ترهات رو برای چیزهای جزئی
و ناچیز خورد میکنی، مثل عکسی که دوست پسر قبلیت گذاشته اینستا، یا اینکه چرا باتری کنترل تلویزیون اینقدر زود به زود تموم میشه، این که پیشنهاد شگفت‌انگیز دیجیکالا برای اون صندلی راحتی رو از دست دادی، این یعنی توی زندگیت چیز ارزشمندی در جریان نیست که براش ترهات رو خورد کنی و این مشکل اصلی توه، نه صندلی راحتی، نه کنترل تلویزیون. یک بار از یک هنرمند شنیدم که داشت میگفت وقتی آدم مشکلی نداشته باشه، مغز به صورت اتوماتیک راهی پیدا میکنه که مشکلی رو ابداع کنه. من فکر میکنم چیزی که بیشتر مردم، مخصوصا آدم‌های تحصیل کرده، طبقه متوسط ناز پرورده، مشکلات زندگی مینامن، یه جورایی اثرات جانبی اینه که در زندگی چیز مهمتری ندارن که نگرانش باشن. در نتیجه شاید پیدا کردن یک چیز مهم و معنادار در زندگی ثمربخش‌ترین استفاده ممکن از زمان و انرژیتون باشه، چون اگه اون چیز مهم و معنادار رو پیدا نکنید، ترهاتون صرف مقاصد بی‌معنا و بی‌ارزش میشه. رندی شماره 3: چه بهش آگاه باشید یا نه، همیشه در حال انتخاب کردن چیزهایی هستید که براش تره خورد کنید. مردم که همینجوری به تخمگیر به دنیا نمیان. در واقع ما خیلی هم تره خورد کن به دنیا اومدیم. دیدی که یک بچه به خاطر اینکه رنگ کلاهش دقیقاً همون آبی کم رنگ که دلش میخواست نیست، زار زار گریه میکنه. آره دقیقاً، ریدم پس کله اون بچه. والا وقتی بچه تریم همه چی به نظرمون جدید و هیجان انگیزه و به نظر میاد همه چی خیلی مهمه. در نتیجه کیلو کیلو تره خورد میکنیم. برای هر کسی و هر چیزی تره خورد میکنیم. برای اینکه مردم در مورد ما چی میگن، اینکه آیا اون دختر پسر خوشگل که شمارمون رو گرفت بهمون زنگ میزنه یا نه، اینکه آیا جوراب هامون تا به تا هست یا نه، یا اینکه بادکنک های جشن تولدمون چه رنگی باشه. وقتی بزرگتر میشیم به لطف تجربه و پاره کردن پیراهن های بیشتر، به مرور زمان کم کم متوجه میشیم که بیشتر اینجور چیزها تأثیر چندان ماندگاری روی زندگی ما ندارن. آدم هایی که نظرشون برامون مهم بود دیگه توی زندگیمون نیستن. وقتهایی که پس زده شدیم در واقع بهترین تأثیر رو روی ما گذاشتن. ما متوجه میشیم که چقدر آدم ها توجه کمی به جزئیات ظاهری ما معطوف میکنن و اینجوری میشه که دیگه این چیزها خیلی نمیره رو مخمون. ما در مورد تره هایی که میخوایم خورد کنیم وسواس بیشتری به خرج میدیم. بهش میگن بلوغ. چیز خوبیه، بعضی وقتها امتحانش کن. بلوغ یعنی وقتی آدم یاد میگیره ترهاش رو فقط برای چیزهایی واقعاً با ارزش خورد کنه، همونطور که بانک مورلند توی سریال دور، آره بابا گوره باباتون، من که به هر حال کار خودم رو میکنم، دانلودش کردم. به همکارش کاراگاه مکنالتی میگه وقتی نوبتت نشده که تره‌ای خورد کنی ولی به هر حال خورد میکنی، همین بلاها سرت میاد دیگه. و وقتی پا به سن میذاریم و وارد میان سالی میشیم، بعضی چیزها تغییر میکنه. سطح انرژیمون میاد پایین، هویت ما شکل میگیره، میدونیم کی هستیم و خودمون رو میپذیریم، از جمله اون بخشهایی از خودمون که خیلی هم باهاش حال نمی کنیم و به طرز عجیبی این قضیه خیلی رهایی بخشه. دیگه لازم نیست برای هر چیزی تره خورد کنیم. زندگی همینه، میپذیریمش هر جوری که هست، با همه زگیلهاش. متوجه میشیم که قرار نیست درمان سرطان رو پیدا کنیم یا بریم کره ماه یا به کون نیکی میناژ دست بزنیم و این اوکیه. زندگی ادامه داره. الان دیگه اندک تره هایی که داریم رو برای قسمت هایی از زندگیمون کنار میذاریم که واقعا ارزشش رو دارن. خانواده هامون بهترین دوست هامون هستن که شخص راجر واترز
برامون امضا کرده. و به طرز عجیب و غریبی همین برامون کافیه. این ساده سازی به طرز عجیبی ما رو خوشحال و راضی نگه می‌داره و به این فکر می‌کنیم که شاید واقعاً این یارو بوکوفسکی واقعاً چیزی سرش می‌شد. تلاش نکن. خب مارک، پس این کتاب لعنتی چی میخواد بگه؟ این کتاب بهتون کمک میکنه کمی شفافتر در مورد انتخاب هاتون، اینکه چه چیزی براتون در زندگی مهمه و چه چیزی مهم نیست فکر کنید. من معتقدم این روزها با یک بیماری همهگیر روانی مواجه هستیم که دیگه آدم ها به نظرشون اوکی نیست. بعضی وقتها اوضاع تخمی باشه، چون وقتی باور پیدا می کنیم که اوکی نیست، گاهی اوضاع تخمی باشه، اون وقت انگشت اتهام رو به سمت خودمون نشونه می گیریم. بعدش این حس در ما به وجود میاد که ما ذاتاً خرابیم و این باعث میشه به طرز اقرارآمیزی این قضیه رو جبران کنیم. 40 جفت کفش برای خودمون میخریم، روزی 8 رول علف میکشیم، وسط هفته یک زاناکس رو با نصف بطری ودکا میدیم پایین، یا اینکه اتوبوسی پر از بچه مدرسه‌ای ها رو تیربارون میکنیم. این اعتقاد که اوکی نیست گاهی ناکافی باشی منبع همین چرخه بازخورد جهنمیه که روی هممون سایه انداخته. ایده به تخم گرفتن یک روش برای جهت‌دهی دوباره به انتظاراتمون از زندگیه و انتخاب چیزهایی که واقعا اهمیت دارن و چیزهایی که ندارن. تمرین کردن و تربیت کردن این مهارت به چیزی منجر میشه که من دوست دارم بهش بگم روشن ضمیری کاربردی. وقتی میگم روشن ضمیری، منظورم یک موهبت ابدی، پایان تمام رنج ها و اینجور نقطه چین ها نیست. کاملا برعکس، منظورم از روشن ضمیری کاربردی اینه که آقا بپذیریم که همیشه یک مقدار رنج هست و این قضیه اجتناب ناپذیره. این که هر کاری بکنی زندگی شامل شکست ها، از دست دادن ها، حسرت ها و حتی مرگ خواهد بود. به نظر خود من زندگی در کنار اینها معنا پیدا میکنه. اگر تو همیشه موفق باشی هیچ وقت نمیتونی اگر هیچ وقت شکست نخوری هیچ وقت طعم موفقیت رو نمیتونی بچشی. اگر همیشه زندگی برای تو روال عادی و یک نواخت داشته باشه و هیچ پستی و بلندی نداشته باشه، تو اون حس و حال خوب رو نمیتونی تجربه کنی. چون وقتی شما با همه انوگهگاهی که زندگی به سمتتون پرت میکنه قرار نیست کم باشه، از این انوگوها خیالت راحت اوکی بشید و بپذیریدش به طرز عرفانی، طوری البته عرفانی سطح پایین شکست ناپذیر میشید. به هر حال فکر کنم تنها راه غلبه بر درد اینه که اول یاد بگیری چجوری تحملش کنی. این کتاب اصلاً به تخمش نیست که مشکلات رو کم یا دردهای شما رو تسکین بده و دقیقاً به همین دلیله که متوجه میشید این یک رویکرد صادقانه به ماجراست. این کتاب راهنمای رسیدن به کمال یا تعالی نیست و نمیتونه باشه، چون کمال توهمی بیش نیست که توی ذهن ماست، یک مقصد ساختگی که خودمون رو مجبور میکنیم بهش برسیم، یک جور آرمان شهر روانی. در عوض این کتاب دردهاتون رو به یک ابزار، روان زخم‌ها رو به قدرت و مشکلاتتون رو به مشکلاتی بهتر تبدیل میکنه. پیشرفت واقعی همینه. بهش به چشم یک راهنما برای رنج کشیدن نگاه کنید. برای بهتر رنج کشیدن، معنادارتر رنج کشیدن، با همدلی و فروتنی بیشتر، این یک کتاب در مورد حرکت کردن آهسته و پیوسته با وجود بار سنگینی که روی دوشته راحت‌تر
به صلح رسیدن با بزرگترین ترس‌هات و خندیدن به اشک‌هات وقتی که از چشم‌های قشنگت سرازیر میشن. این کتاب قرار نیست یادتون بده چجوری به دست بیارید یا برسید، بلکه یادتون میده از دست بدین و بگذرید. بهتون یاد میده زندگیتون رو اسکن کنید و هر چیزی جز مهمترین ها رو دور بندازید. بهتون یاد میده چشماتون رو ببندید و با اطمینان خاطر زمین بخورید و حالتون رو خوب کنید. بهتون یاد میده تره‌های کمتری خورد کنید. بهتون یاد میده که تلاش نکنید. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.